تام شکسته شد، شبه جزیره عربستان دیگه همه مسلمون شدن. اون موقع اینطور نبود که آدما مطالعه بکنن. وقتی رئیس قبیله مسلمون میشد، همراهش 10,000 نفر 5,000 نفر هم مسلمون میشدن دیگه. نظام قبیله‌ایه در واقع. رئیس قبیله وقتی تصمیم بگیره، بقیه هم در همون خط میامدن. ولی آیا با تغییر عقیده و ایمان رئیس قبیله اخلاقیات و شخصیت آدم ها عوض میشه؟ جامعه حالا شده جامعه اسلامی، با 30,000 نفر دفعه پیش عرض کردم به جنگ تبوک میرن. آیا این 30,000 نفر همه مثل اون مسلمانان مهاجر و انصار و اصحاب بدر بودن؟ یا نه، تازه مسلمانایی که فقط شناسنامشون عوض شده، شناختی ندارن. طبیعتاً اولین آزمونی که پیش آمده که خبر رسیده بود که سپاه روم قصد حمله به سرحدات اون حکومت اسلامی اون موقع رو داشته، پیامبر تجهیز قوا میکنن که حرکت کنیم، در واقع جلوی چنین تجاوز و تهاجمی رو بگیریم. و مسافت هم طولانی بوده، همطور که عرض کردم یک مسیر حدود 610 کیلومتری در یک سرزمین بسیار دور که تا حالا مسلمانای همچین مسافتی رو نرفته بودن. هوای بسیار داغ و سوزان سهاری عربستان، آخر تابستون، فصل برداشت میوه، مشکلات از همه طریق بود و به خصوص به جنگ ابرقدرت دنیای اون روز رفتن برای کسانی مسلم بوده که ما جز کشته شدن و شکست هیچ حاصل دیگه‌ای نداریم. خب بنابراین اونایی که به هر حال ایمانی آنچنان نداشتن دنبال بهانه جویی میکردن، بهانه تراشی که از زیر این کار در برن. از یه طرف هم خب حکومتی است و جامعه ای شکل گرفته، اکثریت مسلمانه، نمیتونن رسما بگن نمیایم، میخوان زیر ماسک ایمان و اسلام خودشون رو پنهان نگه دارن. بنابراین بهانه تراشی هایی که جلسه گذشته خوندیم دلالت بر یک روحیه درویی و نفاقی میکنه که در یک جمعی از مسلمان ها وجود داشته. و دفعه گذشته به تفصیل این داستان رو بیان کردیم. از آیه 61 دنباله همون مبحثه. تمامی آیات امروز در همین مورد و حتی دفعه آینده بخشیش درباره همین مسئله منافقینه که به خصوص ما در تجربه ثلث قرن اخیر خوب با این چهره ها آشنا شدیم. قبلا کسی دم از اسلام اونطوری نمیزد که بخواد نمایش اسلام بده، ولی وقتی انقلاب شد به هر حال منافعی به وجود آمد، قدرتی مستقر شد، حالا عده دیگه کاپشن پوشیدن، ریش گذاشتن و گرچه قبل از انقلاب مطلقا تو مبارزه نبودن، سابقه هم نداشتن، ولی از همه انقلابی تر و شعارهای تند و تیزتر و مدعی تر شدن و میبینیم چه کسانی الان در صحنه هستند و چگونه نونو به نرخ روز میخورند، حالا در سپاه گرفته، در قدرت‌های مختلف گرفته. طبیعیه دیگه، وقتی که منافعی داشته باشه پیوستن به جریان فکری، آدمای فرصت طلب شعارهای خیلی تند و تیزتر میدن و ادعاهای خیلی انقلابی تر هم پیدا میکنن. بنابراین ما این تجربه رو که میخونیم نه به این عنوان که حالا مثلا طیف گروه هایی که زمان پیامبر بودن بشناسیم که چگونه بودن، یه واقعی تاریخی است که 1400 سال ازش گذشته. برای ما اونچه که ارزش داره خودمون رو مخاطب قرار بدیم، یعنی از اونچه که میخونیم نه به عنوان یک شرح حالی، یک کتاب تاریخی که داره یک جریانی رو میگه که خب انگیزه ای هم برای ما وجود نداره، ولی قرآن مخاطبش همه تلاوت کنندگان هستن، باید در واقع در آینه زمان خودشون این مسائل رو ببینن و حتی خودشون رو که آیا این روحیات در درون ما نیست، حالا هم زمان ما هم کسانی که باشون زندگی میکنیم و در تک تک خود ما. بنابراین به این زاویه نگاه بکنید به آیاتی که امروز هم میخونیم.
خب از آیه 61 به یکی از ویژگی های این منافقین درویان اشاره میکنه. و من هم الذین یؤذون النبی، من هم بعضی از اینا، گروه هایی از اینها، حالا دونه دونه میگه چه ویژگی هایی و از گروه های مختلفشون. یؤذون النبی، یؤذون عزا یعنی آزار دادن، پیامبر رو می آزارند، موجب رنجش او می شوند. در قرآن بارها گفته که چگونه همواره پیامبران و معاصرینشون آزار می دادن. آزار نه این که حالا ما اذیت رو که می گیم فیزیکی تلقی می کنیم، ولی بدترین آزار همون برحال زخم زبانها و سخنانیست که در واقع جامعه رو دچار رنجش می کنه. بارها در قرآن گفته همه پیامبران، از جمله مواردی هست که از زبان در واقع موساست، میگه موسا گفت که یا بنی اسرائیل لمت و ازوننی، چرا انقدر آزار میدید مرو؟ وقت تعلمون انی رسول الله علیکم، میدونید خودتون که من رسول خدام به سوی شما. بعد میگه فبرعه الله مما قالو، خداوند موسا رو تبرئه کرد از اون حرفایی که علیهش می زدن، حرفای ناموسی بهش نسبت می دادن. و داستان هاست که حالا توی تاریخ ها گفتن که چقدر می خواستن اون رو بدنامش کنن. و کان اندالله وجیه، نزد خدا او با آبرو بود، یعنی اونا می خواستن آبروش رو بریزن. یکی از شیوه ها که نظام های سرکوبگر پلیسی هم عمل می کنن لکه‌دار کردن چهره های مخالف هست، به یه انگی اونها رو متهم بکنن تا در واقع از چشم مردم بیفتن. در مورد پیامبر خود ما هم بارها در قرآن گفته، این هشدار رو خیلی داده، از جمله یکی از این موارد، یکی از موضوعاتی که درباره پیامبر میگفتن. یؤذون النبی و یقولون هو اذن، میگفتن این گوشه، گوش، اذن یعنی گوش دیگه، چرا میگفتن گوش پیامبر؟ خب جلسه گذشته خوندیم که گروه گروه می آمدن پیش پیامبر، اجازه می خواستن که توی جنگ تو جاها شرکت نکنن. این نبایوتنا عورتن، خونه ما خالیه، دفاع نداریم، کسی زن و بچه مون حمایتگری ندارن، یعنی بهانه هایی، همسر فرزند مریض داریم، اینو داریم اونو داریم. پیامبرم خب همه رو میپذیرفته، بشین صحبت تو بکن، حرف تو بزن، میدون بهشون میدادن. برای عرب 1400 سال پیش اصلا مطرح نبوده که رئیس قبیله، بزرگان قوم، یه رهبر جامعه وقت بذاره بیاد گوش کنه. الانش میبینیم که رهبرهای جامعه فقط رهنمود میدن، اون بالا میشینن، همیشه سطحشون هم بالاتره، یه چند تا پله بالاست، منبر میرن، یه طرف هم از کسی از اینا که سوال نمی کنه، فقط ره نموده، وقت برای کسی نمیذارن. چیزی که خیلی عجیب بوده برای اینها که چرا انقدر پیامبر وقت صرف میکنه برای این آدم های بادیه نشین و این برانبر، و چقدر به اصطلاح امروزی دهنبینه، چقدر ساده است و حرف اینا رو باور میکنه. ما که خودمون میدونیم که دروغ میگن اینا، ولی چرا پیامبر انقدر به اصطلاح خوش باور نسبت به سخنان اینا؟ یکی از به اصطلاح انگ هایی که بر او میزدند و عناوینی که قائل شدن که او گوشه، یه پارچه گوشه. قل اذن خیر لکم، پیامبر بهشون بگو خوب گوشیه براتون، گوشه ولی به نفعتونه، خیره برای شما، همین که بهتون شخصیت میده، براتون ارزش قائله، حرفتون رو میشنوه، دقت میکنه که چی میگین، استدلالتون رو استماع میکنه، این به نفع جامعه است که رهبر شخصیت برای مردم قائل باشه، تحقیرشون نکنه. در قرآن است به راجع فرعون میگه ان فرعون استخف قومه، قومش رو تخفیف کرد، شخصیتشون رو خورد کرد، فعطاوه، بعد اون وقت اطاعتش کردن. معمولا رهبران عادت دارن که شخصیت‌هایی که حرف دارن، اعتراض دارن، اینا رو کنار بزنن، ولی پیامبر به اینا میدان میداد. قل اذن خیر لکم یؤمن بالله و یؤمن للمؤمنین، او خدا رو برن که باور داره، خدا برای بندگان شخصیت قائله، کسی که
خلق و خوی خدایی گرفته باشه خدایی عمل میکنه، همه رو بندگان خدا میدونه، اعتبار برای حرف و سخنشون قائله. و یؤمن للمؤمنین، درسته همه حرفا رو گوش میکنه ولی اونایی که اهل ایمانند، یعنی بر اساس یک صداقتی حرف میزنه، این نیست که کلا سرش بره. اونایی که واقعا اونچه که میگن بر اساس صداقته، اهل ایمانند، باور داره حرف اونا رو. یؤمن للمؤمنین، ما عادت نداریم بگیم، میگیم ایمان برای خداست. نه، این مؤمنی رو هم ایمان داره، باور داره، یعنی اصل رو بر صداقت میذاره مگر خلافش ثابت بشه. بقیه اصل رو بر خیانت میذارن، دروغ میگن مگر مطمئن بشن که راست میگن. نه، این اصل رو بر این میذاره که همه راست میگن، همه برین، مبران، مگر بر من مسلم بشه که دروغ میگه. و رحمتون للذین آمنوا منکم، این یه رحمتیه برای مؤمنی شما. والذین یؤذون رسول الله لهم عذاب علیم، اونایی که آزرده میکنن رسول خدا را برای اونها عذاب علیمیه. در قرآن همطور که میدونید نام محمد به ندرت آمده، 4 بار فقط اومده، در حالی که 136 بار نام موسی اومده، 136 بار، 69 بار نام ابراهیم اومده، حدود 70 بار مریم و عیسی اومده، ولی مخصوصا نام محمد کم آمده تا ما پیامبر پرست نشیم. ولی مرتب رسولهی میاد یا نبیهی، رسالت او رو مطرح میکنه. یعنی میگه کسی اگر رسول خدا رو، منظورش این نیست اگر محمد رو، چون شخصی میشه، ولی کسی رو که نماینده خداست، پیام آور او هست، یعنی پیام رو داره تحقیر میکنه، به مسخره میگیره، طبیعتاً مشکلاتی خواهد داشون. خب این یکی از ویژگی ها. دومی، یحلفون بالله لکم لیرضوکم والله و رسوله احق ان یرضوه ان کانوا مؤمنین. خب این مسلمان ها عرض کردم یه لشکر 30,000 نفره حرکت کردن و حالا اگه روزی 30 کیلومتر هم بگیم 20 روز قاعدتا تو راه بودن، رفتن 20 روز هم برگشتن، این مسیر خطرناک. وقتی رفتن دیدن اونجا خبری از سپاه روم نیست، یه معاهده ای عهد و پیمانی با قبایل اونجا بستن، تحکیم کردن، هم حضور خودشون رو نشون دادن، اقتدارشون، برگشتن، جنگی در نگرفت، درگیری نبود. خب وقتی برگشتن تمام این منافقین دیدن اینا سرفرازانه برگشتن، هیچ کدوم هم کشته نشدن و موفقیت پیدا کردن، رفتن در برابر امپراتوری روم و اونا حالا یا در رفت ترسیدن نیومدن، به هر حال رفتن اونجا خودشون رو نشون دادن و با تمام قبایل سرحد پیمانی بستن. اینا دیگه شروع کردن عذرخواهی و توجیه کردن که ما چرا نیومدیم. یحلفون بالله، به خدا سوگند میخورند، لکم، برای شما، لیردوکم، تا شما رو راضی بکنند، چون همه اینا رو بایکات کرده بودن، ناراحت بودن که اینا حاضر نشدن بیان برای دفاع از جامعه خودشونو به خطر بندازن. خب وقتی دیدن اونا پیروزمند برگشتن، حالا اومدن 1,000 جور قسم و آیه میخورن که باور کنیم، ما مشکل داشتیم، ما آرزومون این بود که بیایم ولی نمیشد، باور کنید، به خدا قسم، به پیر، به پیامبر، والله و رسوله احق ان یرضوه ان کانوا مؤمنین، خدا و رسولش سزاواره که بخوان اونو راضی بکنن اگر واقعا مؤمن بودند. ببینید این نشون میده که برای اینها مسئله مردم، رأی مردم، نظر مردم مهمه، یعنی میخوان بده نشن تو جامعه، با نرم جامعه، با داوری جامعه کنار بیان، براشون مهم نیست که خدا و رسول چی میگه. یعنی اصل اینه که ما تو این جامعه میخوایم زندگی کنیم، باید پذیرفته مردم بشیم، اونها ما را قبول بکنن. یه سخنیست از امام صادق، میفرماد که شیعه ما نخواهی بود مگر این دو صفت رو داشته باشی، اگر همه مردم علیهت بد گفتن و مرگ خواهی برات کردن به دل نگیری، اگر همه برات درود فرستادن کف زدنم خودتو نگیری،
یعنی مرگم برات خواستن، همه تو رو محکوم کردن، بلکه خودتو به قرآن عرضه کنی، ببینی اگه آنچه که مردم میگن راست میگن، بازم نگرانیت باید این باشه که از چشم خدا افتادی، قرآن داره تایید میکنه حرف اونا رو. و اگر دیدی کارت مطابق قرآن درسته، همه مردم هم دارن محکومت میکنن، به دل نگیری. یعنی برای تو نباید رضایت دیگران مطرح باشه در اصول، در کلیات. اگر حق و حقیقتی هست، تو باید خودتو با او بسنجی. یه مشکل بزرگ هم میشه اینه که آدما خدا رو غائب فرض میکنند، مؤمنین، و براشون اونایی که دور و برشونن، داوری مردم، مد زمانه براشون مطرح هستش. این یه ایراد دیگه ایست، این علامت نفاقه، از نشانهای نفاقه. نفاق یعنی تو میگه ادعا داری که خدا برات مطرحه، و چطور خدا برات مهم نیست این که با معیارهای خدایی نیامدنت عیب و اشکال داره، میخوای مردم راضی بکنی دیگرانو که چرا نیامدی؟ این دورویه. آیه بعد موضوع دیگه ای رو مطرح میکنه. علم یعلم انه من یحادد الله و رسوله فان له نار جهنم خالدا فیها ذلک الخزی العظیم. آیا اینا نمیدونن که انه من یحادد الله، کسی که با خدا و رسولش یحادد ترجمه میکنن مخالفت کنه، دشمنی کنه، ولی از ریشه حد، یعنی حد شکنی بکنه، مرز شکنی بکنه. خود حد یعنی مرز دیگه، یعنی اون روابط با خدا و رسول رو که بالاخره یه مرز و حد و حدودی داره دیگه. آدم با هر کسی یه حریمی، یه حرمتی داره دیگه. حریم یعنی چی؟ حریم پدر و مادر و حرمت اونا رو نباید شکست، یعنی یه مرزیه دیگه. تا یه جایی بیشتر نمیتونی بری، صداتو نمیتونی بلند کنی، با اونا نمیتونی اهانت بکنی. با خدا و رسولش هم، آفریدگار ما، آفریدگار جهان هستی که بیدر و پیکر نیست، تو همه مقررات زیر پا بذاری. با رسولش هم همینطور. اونایی که با خدا و رسولش در واقع این حدا و مرزها رو میگذرونند، برای اونهاست آتش جهنم که همواره در اون خواهند بود. و این یک خاری بزرگه. خز یعنی رسوایی، یک شرمه، یک خار شدن بزرگی است که آدم با آفریدگار جهان هستی، مثل اینکه تجاوز به مرز یک کسی، آدم مملکتی میکنه، بخواد این اصول رو زیر پا بذاره. نکته بعد، یحذر المنافقون ان تنزل علیهم سورتون تنبئهم بما فی قلوبهم قل استهزئوا ان الله مخرج ما تحذرون. منافقین بیم دارند، یحذر و حذر کردن یعنی نگران بودن، ترس و بیم داشتن از اینکه تنزل علیهم سورتون، سوره ای نازل بشه بر اونها، یعنی بر مسلمان ها، تنبئهم که اونا رو آگاه بکنه، به ما فی قلوبهم، به اون چه که این منافقین در دل دارند. ما در قرآن سوره منافقین داریم، قرآن یه سوره‌ای به نام منافقین هست، داره ویژگی‌های اینا رو توضیح میده. در سوره‌های دیگه قرآن هم همینطور، در سوره نساء هستش، در بسیار از سوره‌های قرآن این ویژگی‌های درو بودن، ماسک به چهره زدن و مردم فریبی رو قرآن باز کرده. میگه اینا برحذرند از این، میترسن که نکنه یه مثلا متنی بیاد، یک فرازی، یک آیاتی نازل بشه که پته اینا رو رو آب بریزه، ماسک اینا رو بدره. بنابراین این خودش دلالت بر یک ویژگی شخصیتی میکنه که میگن الخائن و خائف. خائن همیشه میترسه، کسی که آن را که حساب باک است، از محاسبه چه باک است. ولی وقتی یک کسی خودش میدونه اون چیزی که داره عرضه میکنه به جامعه، اون ادعاهایی که داره میکنه، اینا بیمایه است، اینا حقیقت نداره، همیشه میترسه که نکنه اون روابط پنهانی و خیانتاش آشکار بشه، نکنه خدا اینها رو در واقع افشا بکنه. قل استهزئوا،
پیامبر بگو مسخره کنید، به استهزا بگیرید. ان الله مخرج ما تحذرون، خدا اون چیزی که ازش بیم دارین بیرون میاره، یعنی آشکار میکنه، یعنی شما مخفی کردید، خدا شما خودتون رو پشت ماسک قائم کردید، خدا میارتت بیرون، شخصیتتون رو آشکار خواهد کرد. یعنی فکر نکنید برای همیشه میشه مردم رو فریب داد، یعنی واقعیت های روزگار شما رو مشتتون رو باز خواهد کرد. در سوره بقره هستش اون آیات 16-17 است فکر کنم، میگه که این منافقین اذا لقوا الذین آمنوا، وقتی که مؤمنین رو ملاقات میکنن، قالوا آمنا، میگن ما با شماییم، هم فکریم. و اذا خلوا الی شیاطینهم، ولی وقتی با اون شیطان صفتهای دوست خودشون خلوت میکنن، قالوا انما کنا مستهزئین، ما اونا رو مسخره میکردیم. فکر نکنید ما با اونا هستیم، با مسلمان ها، ما که اعتقاد نداریم، میریم اونا رو دست بندازیم. یعنی بارها تو قرآن گفته که اینا دو طرف رو میخوان داشته باشن، چون دنبال موقعیت زمانن، آینده دست کیه، میخوان دو طرفه بازی بکنن. به هر حال زمانه برملا خواهد کرد. ولئن سألتهم، اگه ازشون بپرسین که آخه چرا دارین دست میندازین، چرا ایمان و مسلمان ها رو پیامبر دست میندازین، لیقولن انما کنا نخوز و نلعب. لیقولن، هم لامش تأکیده و هم نونش، سادش هست یقولو دیگه، یقولو یعنی میگویند، لیقولو یه بار تأکید، لیقولن 100% خواهند گفت، انما یعنی این است و جز این نیست، انما کنا نخوز، و خوز یعنی فرو رفتن، یعنی غرق یه کاری شدن. این از واژه های مهمه در قرآن، میگه روز قیامت میگه که یه دی خب انتظار داشتن مثلا شفاعتی نصیبشون بشه، بعد نشون میده که نه با خدا پیوند داشتن نه با مردم نه چیزه، بعد میگن انما انا کنا نخوز و نلا، ما فرو رفته بودیم در مشغولیات خودمون. حالا امروز میگن ورکاهالیک دیگه نیست، به جای الکاهالیک، بعضیا با الکل در فرو میرن در میگساری، بعضیا تو همون کار خودشون الکاهالیک میشن، بعضیا هم زندگی رو فان میگیرن، حالا بگین فان و هالیک مثلا، بعضیا هم همش ورزش میرن جیم و هالیک مثلا، تمام زندگی روزی 3-4 ساعت فقط ماهیچه ها رو، تمام هم و غم و فکر و ذکرونه، یا گمبل هالیک مثلا، دنبال قمارال، هر چیزی رو میتونین یا هالیک بهش اضافه بکنید. یعنی حتی خانواده، حتی علم، ما به دنیا نیمدیم که فقط به همسر و فرزند بپردازیم، بالاخره خیشابند داریم، همسایه داریم، وطن داریم، هزار جور مسئولیت داریم، پرداختن حتی به علم، برای اینم نیمدیم صبح تا شب فقط کتاب بخونیم تا تو لابراتوار باشیم، غافل از اونچه که تو مملکتمون میذاره، در جامعه بشری میذاره. همه اینا فرو رفتنه، خوز یعنی تو آب غرق شدن، غرق کار شدن بشه، آدم چمبودیه دیگه. شما ببینید خود حضرت علی هم تو جهاد هست، هم توی قضاوت هست، هم توی نهج البلاغه رو بخونیم، پیچیده ترین مسائل علمی حتی راجب خفاش تحقیق راجب اون کرده، راجب مثلا ملخ، راجب مورچه، حتی این تحقیقات علمی مفصل راجب طاووس، راجب نمیدونم شبره، مسائل اجتماعی، مسائل دعا، مسائل ایمانی، در همه ابعاد، هم در جنگ، هم در رسیدن به بینوایان جامعه. مؤمن که یه بودی نیست که فقط همه وقتشو به یک چیز صرف بکنه، برنامه ریزی باید بکنه، به همه استعدادهای خودش برسه، همه رو بالنده و بارور بکنه دیگه. این میشه یک آدم در واقع چند بودی. میگه نه، ما فرو رفته بودیم، یعنی مشغول جوک بودیم و شوخی میکردیم، و نلعب یعنی هم به شوخی میگفتیم. اینی که میگه قسم جدی میخورند و انما، یعنی این غیر از این نیست، باور کنه اصلا ما قصدی نداشتیم، ما یه حرفی رو به شوخی گفتیم، چرا شما جدی میگیرین؟
ببینید اینجوری توجیه میشه دیگه. بعد میگه ابالله و آیاتهی و رسولهی کنتم تستهزئون، آیا خدا و آیات خدا رو و رسولش رو شما استهزا میکردید؟ یعنی میخواد بگه این موضوعات هم موضوعاتی است که جوک آدم درست بکنه براش دست بندازه. من بارها دیدم ایمیلایی رسیده برای خود من به صورت حالا نوشته است یا مثلا فایلی باز میکنه آدم از این ویدیوهایی که هست، کسانی مثلا خیلی جوک گفتن راجع به پیغمبر، قرآن، اسلام، ولی خب به یه زبان خیلی طنزه. خیلی ها که مسلمونن اعتقاد جدی دارن اینا رو فورواردم میکنن. من این سوالی روز برام پیش میامد، اگه یه کسی پدر و مادر آدم رو جوک بگه و چیز ببره، حاضریم اینو برای دیگران فوروارد بکنیم که اون چیزایی که دارن تمسخر میکنن چون خنده داره مثلا، یا حتی چیزایی که علیه ملیت های مثلا ایران اینا میگن جوکا، اینا رو حاضریم اگر راجب مادر و پدر و خواهر و برادر خودمون بودین کارو بکنیم؟ این همونه دیگه، این ریاست. اگه واقعا یک کسی یه چیزی رو دوست داشته باشه حاضر اون رو به تمسخر بگیره. بسیاری از شعرهایی هم که حتی تو ایران دیدین شبای شعر رو میخونن و مال بعضیا، میدونی که کدوم ها رو میگم، بعضی هاشون خیلی توهین آمیزه. حالا تو ایران هم دوست دارن مردم حرفا رو بشنون، پخش کردن اینا آیا اشکال نداره؟ خب اونا هم همین کارو میکردن، شوخیه دیگه بابا، جوک. دور هم نشسته بودیم، خوش بودیم، میخندیدیم. با خدا داری خدا رو وسیله جوک و شوخی گرفتید؟ آیات خدا رو، رسول خدا رو؟ خب این نفاقه دیگه. یه کسی خب اعتقادی نداره، خب اشکال نداره، ولی کسی که ادعا میکنه که من مهمترین مسئله برام آفریدگارم هست، آیات او هست، رسول او هست، چطور میتونه که انقدر سهلنگاری بکنه، جوک بگیراجه به اینها و شوخی بکنه با این مسائل؟ این هم یکی از ویژگی های نفاق دیگه. لا تعتذرو، بی خود عذرخواهی نکنید، بهانه تراشی نکنید که چرا نیومدید. قد کفرتم بعد ایمانکم، شما بعد از اینکه ادعای ایمان کردین کفر ورزیدید. کفر یعنی حقیقت رو ندیده گرفتید، نه اینکه منکر خدا شدید. اینا همه ادعای ایمانی داشتن. کفر یعنی پوشوندن حقیقت. این حقیقتی که شما باید دفاع میکردید از مملکت خودتون، از هموطنان خودتون، شونه خالی کردید از زیر بار این وظیفه اجتماعی، این کفر دیگه. ان نعفو عن طائفه منکم نعذب طائفه بانهم کانوا مجرمین. حالا اگر از طایفه ای از شما در بگذاریم، چرا در بگذاریم؟ یه دهی حالت دست قرار داده شدن، جاهل بودن، نمیدونستن یه کاری کردن، خب خدا ممکنه ببخشه، ولی حتما گروهی رو، یعنی گروه دیگه، منظور اونه که اونا که سردم دارن، اعتقاد ندارن، اینا در واقع پخش کننده این اباطیل تو جامعه هستن، اونا عذاب خواهند دید به خاطر اینکه مجرمند. جرم یعنی جدا شدن، بریدن از خدا و اعتقاد، یعنی اون حسابش فرق میکنه. اونا هستن که یک توطئه‌ای رو دارن دامن میزنن. حالا اونا که عامل دست بودن، به کار گرفته شدن، مسئله شون جداست. المنافقون و المنافقات و بعضهم من بعض، یأمرون بالمعروف بالمنکر و ینهون عن المعروف. منافقون و منافقات یعنی مردان و زنان درو، دو چهره، نقش بازی کن. بعضهم من بعض، اینا مثل هم دیگن، هر کدوم از هم، یعنی از یه ریشه دارن، از به قول معروف فارسی میگیم همه سرتا یک ارباسن، همه یه نوعن در واقع. یأمرون بالمنکر، همدیگر رو به اون چیزی که ناپسنده توصیه میکنن، امر میکنن. و برعکس، و ینهون عن المعروف، از اون چیزی که درسته، اون چیزی که پسندیده است، نهی میکنن. یعنی معیارهای ارزشی براشون واژگونه شده، به گونه دیگه دارن عمل میکنن، چون با معیارهای خودشون فرق داره معروف و منکر.
و یقبزون ایدیهم. قبض یعنی بستن دیگه، بست یعنی باز کردن، دستاشون رو بستن یعنی چی؟ یعنی نم پس نمیدن، خیرشون به کسی نمیرسه، کمک نمی کنن. اینم یه نفاقه. در قرآن معمولا هر جا صلات میاد پشتش هم زکات میاد. مگه ممکنه که آدم خدا رو بشناسه، با خدا واقعا یه رابطه قلبی درست پیدا بکنه و بعد به دیگران کمک نکنه؟ این که نمیشه. خدا وهابه، بخشنده است. خدا جواده، جواد یعنی میبخشه دیگه. همش صفات خدا کمک به دیگرانه، احسانه، مودته، محبته. چطور ممکنه که تو عاشق خدا باشی، صفت خدایی پیدا نشه، دستتو ببندی، نم پس ندی، هم میشه دستت بسته است، تو جیبت نمیره به کسی کمک کنی؟ اینم نفاقه. یعنی نمیشه. این محال کسی واقعا مؤمن باشه، احساس و عاطفه به نیازمندان نداشته باشه. اینم یکی از ویژگی‌هاشون. نسوا الله، اصلا خدا رو فراموش کردن. و نسیهم، خدا هم اونا رو فراموش کرده. البته خدا که کسی رو فراموش نمی‌کنه، منظور نتیجه فراموشیه. کسی که خدا رو فراموش میکنه یعنی خدا رو ملاحظه نمی‌کنه در رفتارش. اینم که میگن فلانی خدا فراموشش کرده، یعنی از رحمت خدا برکنار شده. یه کسی که تو مدرسه درس و معلم رو فراموش میکنه، معلم هم در واقع رو فراموش میکنه، نه که فراموش کنه، نمره بهش نمیده، کارنامه بهش نمیده، منظور او هستش. ان المنافقین هم الفاسقون، منافقین همین فاسقانن. فسق هم که بارها عرض کردم، فسق یعنی پاره کردن اون حریم، اون مرزها. میوه میگن پوستش اول پاره میشه، فسق الرطب و انقشه، رطب خرما، پوستش پاره شد، فسق یعنی پاره شد. وقتی پاره میشه میکروب از همونجا میره، فساد به وجود میاد. مقدمه فساد فسقه. پس اول حریم پاره میشه، حریم نگهدار آماده نفوذ میکروب میشه و بعد فساد پدید میاد. اینا در واقع قانون شکنی کردن، مقررات رو زیر پا گذاشتن. و عد الله المنافقین والمنافقات والكفار نار جهنم خالدین فیها هی حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقیم. خداوند وعده داده این مردان و زنان منافق رو و همچنین کفار رو. حالا کفار اون موقع اون بت پرستانی بودن که در واقع مقابل مسلمان ها بودن، می جنگیدن. اینا رو باید تو زمان خودش فهم کرد. منافقین ادعای ایمان و اسلام میکردن، تو جامعه مسلمان ها بودن، تو همه نماز ها مشارکت داشتن و جانماز ها میکشیدن. یعنی چه اونایی که دلشون کفره ولی ظاهرشون ایمانه که میشه منافق یعنی درود، چه اونایی که کفار هم مبالغ جمع کافره در واقع. اینا در واقع آتش جهنم کیفر اونهاست که در اون خواهند بود. هیه حسبهم، حسبهم میگن این کافیه بر اونا، ولی از ریشه حسابه، حسابشون همینه، حساب عملشون خب همینه دیگه، به این نتیجه میرسن همین کافیه. هر کسی نمره خودشو بگیره، کارنامه خودشو داره میگیره، این حساب خودشه. و لعنهم الله، خدا اونها رو لعنت کرده. خدا که شعار لعنت نمیده، لعنت معناش یعنی دوری از رحمت. خدا اون رو از رحمتش دور کرده، معلم این رو از رفتن به کلاس بالاتر منع کرده، معناش همینه. ولهم عذاب مقیم، اینا عذابی دارند که مقیمه، مقیم یعنی هست، این نیست که موقت باشه. کلدین من قبلکم، خطاب به خود حالا ایناست، میگه رفتار شما مثل کسانیست که قبل از شما بودند. کانو اشد منکم قوتن و اکثر اموالن و اولادن، شما دارید پا جای پای اقوام و امتهایی میذارید پیش از خود شما که خیلی از شما نیرومندتر بودن و خیلی هم اموال و اولاد یعنی ثروت و قدرت داشتن. شما کجا هستین؟ چهار تا قبیله‌ای که حد اکثر مثلا چند تا نخله خرما دارن، چی داشتن اینا؟ میخواد بگید قبل از شما نگاه کنین، فرعون ها بودن، قیصرها بودن، کسراها بودن، در دنیا چه تمدنهای بوده. سوره فجر میگه که
قوم عاد و ندیدید ارم از ذات العماد، شهر ارم با اون کاخهای ستون به فلک کشیده، سمود الذین جاب و صخر بالواد، قوم سمود که در دل کوها خونه ها و کاخهای سنگی برمی افراشتن، هی تمدنای مختلف و فرعون از الاوتاد، فرعون با اون اهرام، انقدر تمدنها و اقوامی آمدن که هزار برابر شما قدرت داشتن و اکثر اموالن و اولادن. شما حالا کجا هستین که انقدر خودتون رو گرفتین، انقدر فکر میکنین مهم هستین؟ فستمتعو به خلاقهم، اونا نصیب و بهره خودشون رو از زندگی گرفتن، یعنی کیفشون رو کردن تو اون دوران، به کجا رسیدن؟ فستمتعتم به خلاقکم کم استمتع الذین من قبلکم، شما هم حالا بهرتون رو از زندگی گرفتید، دارید نوش جان میکنید از این نعمات خدا، شما کجا اونا کجا؟ اونا به جایی رسیدن که شما میخوان برسید با اون قدرت هایی که داشتن. خوزتم کلدی خازو، شما فرو رفتید در همون چیزایی که اونا فرو رفته بودن. عرض کردم فرو رفتن به همون معنای به یک کاری، به یه چیزی، به یه مشغولیتی آدم بره، مثل همون کپ که میگن کپ سرش رو تو برف میکنه، یعنی غافل از اطراف خودش، نمیفهمین حساب کتاب داره دنیا، فرو رفتین در مشغولیت خودتون. اولئک هبطت اعمالهم، فرعونیان و قدرت‌های پیشی اعمالشون تباه شده، به جایی نرسیده، فی دنیا و الاخره، هم در دنیا و هم آخرت، و اولئک هم الخاسرون، اینا همونایین که ضرر کردن، خسران یعنی باختن. یه وقت هست آدم قرار بوده که مثلا 20-30% سود ببره، حالا 10% برده، آدم میگه این باخت یا سودی نبرد. یه وقت هست که سرمایه‌ش رو آدم میبازه، عمر ما رو که دو مرتبه بهمون نمیدن، وقتی زندگی آدم تمام بشه و دستش خالی باشه، میگه زیانبار واقعی همینه. قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالم، پیامبر بگو میخوایم بهتون بگم کیا بیشتر از همه ضرر بردن؟ همین کسانی که هم دنیاشونو باختن و هم آخرتشونو. میگه ذالک هو الخسران المبین، این ضرر بدتر از این نمیشه، این آشکارترین ضرره که همه چی رو آدم ببازه. حالا یه اشارهی به اقوام بعدی میکنه. الم یأتهم نبأ الذین من قبلهم، آیا اینا به نبأ، نبأ یعنی خبر مهم، سرگذشت مهم، عذاب بزرگی که اقوام پیشین دامنشون رو گرفت، یعنی کسانی که گرفتار اعمالشون شدن، قوم نوحن، قوم نوح به کجا رسید؟ قوم عاد، قوم عاد با اون عظمتش، قدرتاش که قرآن میگه که اینا سینه ستبر بزرگ، میگه وقتی افتادند انگار که تنه های درخت نخل افتاده زمین، انقدر اینا رشید و بزرگ و نیرومند بودن. قالو من اشد و منا، میگفتن کی تو دنیا مثل ما قدرت داره، چه بدنایی، چه هیکلایی، چه کاخایی، چه خانه های سنگینی در کوهستان درست کرده بودن. اونا کجا رفتن؟ و سمود، سمودی هم که میگه که چه شهرهایی بود، قرآن هم اینا رو توضیح داده که چه آبادیایی، چه قدرتی داشتن، چه مکنتی داشتن. و قوم ابراهیم، اونا که انکار کردن ابراهیم رو تو آتش انداختن، به کجا رفتن؟ و اصحاب مدین، مدین شهری است که شعیب مأمور هدایت اونها بود، و المعتفکات، اون شهرهایی که زیر و رو شدن. تو قرآن این عنوان رو برای قوم لوط به کار رفته، میگه عالیهم سافلهم، زیر و رو شد شهرشون، یعنی با اون زلزله و حرکت زمین در هم پیچیده شدن اینها. اتت هم رسول هم بالبینات، رسولانشون برای اونها دلایل روشن آوردند. فما کان الله لیظلمهم، این خدا نبود که بخواد به اونا ظلم کنه، خدا چنین نبود، خدا در چنین موضعی نبود که خدا اینا رو عذاب بکنه، ظلم بکنه. ولکن کانو انفسهم یظلمون، اینا خودشون به نفس خودشون ظلم کردن. وقتی مدرسه یا معلم کسی رو از اخراج میکنه، در واقع درست مدرسه اون رو بیرون کرده، ردش کرده، ولی این خودش به خودش
ظلم کرده، وگرنه مدرسه که تأسیس نمیشه که کسی رو روبوزه بکنه. حالا چون آیه 67 المؤمنون و المنافقات رو گفت بعض و من بعضن، اینجا حالا برعکس میگه المؤمنون و المؤمنات و بعضهم اولیاء و بعضن. اینا من بعضن نیستن، اینا اولیاء هم دیگه. اولیاء ترجمه میکنن دوستار، ولی دوستی تنها نیست. ولایت در زبان عربی دوستی مسئولیت آوره، دوستی است که دنبالش یاری و یاوریه. همین دوستی سلام علیک نیست، دوستی است که مشکل او مشکل منم هست. نمیشه گفت که آقا مسئله خودته، خودت برو حل بکن. نسبت به همدیگه زنان و مردان مؤمن ولایت دارند. این اصطلاح تو یه کتابی تو ایران بود در مده بود شده بود تکافل اجتماعی در اسلام. تکافل یعنی کفیل، همه کفیل هم دیگه ایم، همه کفالت به هم دیگه داریم، مشکل دیگری ما هم مسئول هستیم. میگه اینا این نیست که همه سرتا یک کرباس باشن، اینا تعهد دارن در قبال هم دیگه، یار و یاور هم دیگه باید باشند. از چه طریق؟ یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. نسبت به اون چه که معروفه، معروف یعنی چیزی که مردم شناختن به خوبی به نیکی. امروز ما میگیم اون چیزایی که تصویب شده قانونیه، خیلی چیزا هست که در شریعت هست ولی تو جامعه که تصویب نشده، به قانون که در نیامده. این آقایون خیلی وقتا هر آخوندی برای خودش میگه که این حکم شریعت کاری میخواد بکنه، اینا جز قانون نیست و جز عرف نیامده. عرف یعنی مردم پذیرفتن، نمایندگان واقعی مردم تصویب کردن، این میشه عرف جامعه. میگه اینا با اون چیزی که قانونیه، عرف همه قبول دارن، مردم میگن آقا این کارو بکنید. و ینهون عن المنکر، از اون چیزی که منکرات نهی میکنن. پس احساس میکنن که همشون یه سرنوشت دارن، سوار یه بوت هستن، یه کشتی هستن، اگه غرق بشه همه غرق میشن. بنابراین احساس جمعی میکنن، نمیگن به ما چه مربوطه، آدم باید خودش خوب باشه، گیلیم تو از آب بکش بیرون، چی کار داری؟ بذار کاری میخوام بکنن، خدا پدرشون در بیاره. اصلا یه هم چیزی ما نداریم در فرهنگ قرآن بگیم به ما چه مربوطه. منظور فضولی در کار مردم نیست که چرا نماز میخونی، چرا نمیخونی، چرا ناخوناتو لاک زدی، چرا نمیدونم مد ولزالین اینجوری کشید، چرا دستتو اینجوری گذاشتی یا اونجوری گذاشتی. اینا همه فضولیه، ما یه هم چیزهای نداریم. امر به معروف و نهی از منکر در واقع در مورد سرنوشت جامعه است. امام حسین که امر به معروف و نهی از منکر کردن، در واقع دارن میگن که حکومت قرار بوده شورایی بشه. موروثی که یزید بیاد بعد از معاویه نیست در اون مسائل امر به معروف و نهی از منکر، اون چیزی که به سرنوشت جامعه ارتباط پیدا میکنه. میگه مؤمنین چنین مسئولیتی دارن که حساسن به سرنوشت جامعه. و یقیمون الصلات، یاد خدا رو برپا میدارن، نمیگه نماز میخونن، اقامه کردن، صلات هم روی کرده به خداست، یعنی ارتباطشون رو با خدا مستدام نگر میدارن. و یعطون الزکات، حقوق اجتماعی رو مالیاتشون رو میپردازن. آدم نپردازه خب نفاقه دیگه. و یطیعون الله و رسوله، اینا اطاعت میکنن به جای که از زیرش در برن. اولئک سیرحمهم الله ان الله عزیز حکیم، اینا هستن که خدا اونها رو مشمول رحمت خودش خواهد کرد. خداوند عزیز و حکیمه. عزیز یعنی شکست ناپذیر، یعنی به رغم همه اون توطئه‌ها و ترفندها خداوند که شکست نمیخوره نظامش. حکیم هم یعنی کارش رو حکمته، کارش در واقع زورگویی نیستش، حکمت ایجاب میکنه که یک نظام قانونمندی در دنیا باشه. اما آخرین آیه، وعد الله المؤمنین والمؤمنات جنات تجری من تحتها الانهار خالدین فیها و مساکن طیبه فی جنات عدن و رضوان من الله اکبر و ذلک هو الفوز العظیم. آیه 68 بود که میگه وعد الله المنافقین و المنافقین، حالا اینجا میگه وعد الله المؤمنین و المؤمنات.
جالبه که هر دو جا نقش زن و مرد رو کنار هم میاره، هم در مورد منافقین میگه زنان و مردان منافق، هم در مورد مؤمنین جنسیت مهم نیست، هم زنان و هم مردان هر دو نقش مساوی دارن در جامعه. حتی امانتی هم که خدا میگه به انسان داده، انا عرضنا الامانه علی السماوات والارض، اون تو هم بسته دسته میکنه، میگه برای اینکه مؤمنین و هم زنان و مردان مؤمن به کجا برسن، هم زنان و مردان کافر و هم زنان و مردان منافق، تو اون آیه سه دسته میکنه، هر سه هم زن و مرد دوشا دوش هم دیگه مسئولیت دارن. حتی در مورد جنگ و جهاد هم که ظاهرن به نظر میاد یه کار مردونه است، چون زنان شرکت نمی کنن و شمشیر نمی کشن، در سوره فتح خداوند پیروزی و شکست رو به حساب هر دو میذاره. اگه شکست بخورن به دلیل خصلت ها، هم زنان مقصر بودن و هم مردان، برای اینکه تأثیرات متقابل است دیگه، زنان رو همسرشون و فرزندان، اگرم پیروز بشن گرچه زنان شرکت هم نکرده باشن، 50% پیروزی مال اونهاست، برای اینکه اونا چنین فرزندانی تربیت کردن یا حامی شوهرانشون هم بودن که برن شمشیر بزنن. این تنها تو جبهه بودن نیست، پشت جبهه و مقدمات جبهه هم هر دو درش مؤثر و مقصر هستن. خب میگه خداوند وعده میده به مردان و زنان مؤمن بهشت هایی یا باغ هایی که تجری من تحتها الانهار، که از زیرش نهرها جاری است. اینم بارها صحبت کردم، تو پاورقی هم توضیح دادم، فکر کنم 23 بار در قرآن این عنوان اومده. نه اینکه واقعا یه جای باغی است که آب از زیرش جاریه، اینا به صورت نمادین استعاره است. یادتونه که بار عرض کردم که به یک دوستان صحبت میکردیم، گفت خونه من وسط جنگل، اوشن ویو هم هست، حالا خدا چی میخواد به من دیگه، باغی که از زیرش آب جاریه که دیگه به اون حدم که نمیرسه. بر از دید معاصرین باید این رو فهمید، برای اعراب که اصلا آب نبوده، یه زمزمی پیدا شده و دورش قبیله درست شده، آب جاری به ندرت اصلا خاطرش رو دارن، باقی به اون معنا نبوده، خیلی باید این برامر میرفتن. برای اونها باقی که از زیرش آب جاری باشه یعنی نهایت سبز و خرمی زندگی، که عامل حیات هم از زیرش جاریه، نیست که آب حالا بیاد یا نیاد، چاه خشک بشه نشه، نه این جاریه، این نماد خوشبختی و سبز و خرم بودن زندگی کسانی است که اعمال دنیاییشون مثل آب جاری اونجا رو سبز و خرم نگه میداره. و بارها مشابه این رو حتی زیر باغ میگه تحت اختیار خودشون، تجری من تحت همول انهار، تحت اختیار خود بهشتیانه. یه جایی هم خود فرعون میگه، میگه که الیسلی ملک و مصر و هذه الانهار تجری من تحتی، آیا این سرزمین مصر مال من نیست و این شعبات رود نیل که به اختیار من جاریه، یعنی من باید فرمان بدم که آب کجا تقسیم بشه، هم خاک و هم آب در کنترل منه. قرآن به این معنا میگه که بهشتی که از اعمال خودشون سبز و خرمه. این دیگه امروز جنبش سبز و سبز باشید و از این اصطلاحات همه آشنا هستیم، چنین بهشتی که همواره سبز و خرمه، خالدی نفیها، در اون خواهند بود برای همیشه. اینم یادم رفت یه بار مثال زده بودم که یادتونه که گفتم برای مردم کاشان، اینجا کاشی داریم، اهل کاشان داریم نداریم، برای مردم کاشان که در یه سرزمین کویری خشک هست، اون باغ فین رو رفتین ببینید، مثل بهش درستش کردن، اونا که میرن اونجا احساس میکنن بهش رفتن، جای خشک داغ بی آب و علف، اون وقت این انواع فواره ها آب به رقص در آوردن، واقعا صفایی است. ولی همین باغ شما تو رشت ببرین، هیچ کسی نمیره تو اون باغ، خسته شدن از این همه آبیاری فراوان. پس وقتی مسائلی گفته میشه، زمان و مکان و موقعیت مهمه، که این واقفین و از زاویه چشم چه کسی باید دید،
این جنات تجری من تحت الانهارم ببرید خودتونو از چشم و دل عرب 14 قرن پیش اون سحاری استوایی ببینید. دیگه چی؟ و مساکن طیبتن، خانه های دلچسب. طیبه طیب تیب نفس، یعنی کیف کنید. فی جنات عدنن، در بهشت های عدن. عدن اصلا معدن، معدن یه جاییست که همیشه هست دیگه، معدن طلا، یعنی اونجا معدن سبز و خرمیه. و دیگه چی؟ و رضوان من الله اکبر، از همه اینا مهمتر رضوان خداست. بارها تو قرآن اومده، من یه جایی یادداشتم کردم، بله، خیلی جاها قرآن بعده بهش میده و بهشت و حوریه و خونه و نمیدونم از این حرفا. خب برای بارها این مثالم زدم، میگه چون که با کودک سر و کارت فتاد، پس زبان کودکی باید گشاد. با بچه باید به زبان بچه حرف زد. بچه تون وقتی گریه میکنه، دختر بچه، باید وعده عروسک بهش بدین. پسر وعده ماشین و تفنگ و این چیزا بهش بدین. دو سه ساله وقتی سنش میره بالاتر، متناسب به او وعده کامپیوتر اینا میدین. به بچه دو سه ساله وعده کامپیوتر بدین، گریهش تمام میشه. خب قرآن هم برای مردم 1400 سال پیش وعده هایی داره میده، چیزا که انسان اینا رو میفهمه. همچنان هم الان 70% اینا که تو اینترنت هم میرن برای سکسه، آماری که میدن اونایی که میگردن و این چیزا رو. پس همچنان این مسائل برای انسان ها مطرحه. داره میگه این چیزایی که تأمین میکنه تو رو، همه اینا هست، به بچه اتمش هست. برای اینکه بهشت میگه همه جهان هستیه، ارض و هست سماوات و الارض. بهشتی که همه کهکشان ها جز بشه، خب دیگه حوری هم درش پیدا میشه دیگه. ولی آیا هدف این بوده که بریم بهش زیر باغ بریم بشینیم زیر سبزه و جوی آب تماشا کنیم؟ اینا رو سلسله مراتب میگه، ولی آخرش میگه که سوره آل عمران بخونم، میگه بهتون بگم که بهتر از اینا چیه. برای اونایی که اهل تقوا هستن، نزد خدا باغهایی است که از زیرش نهرها جاریه، ازواج مطهرتون، همسران پاکیزه، و رضوان من الله. اینجا هم باز همینه میگه، جای دیگه خدا آخرش میگه رضوان من الله. رضوان خدا یعنی رضایت خدا. یعنی یه کسی اگر عاشق باشه، اگه معشوق بهش بگه بهت مثلا $1,000,000 میدم، رسیده به این، یه خونه برات میخرم دست از سر ما بردار، یه ماشین برات میخرم، این عاشقه. عاشق که با این چیزا راضی نمیشه. در نمونه های ساده دنیاییش، فیلم تایتانیک که همه به خاطر دارین، که حالا کاری نداریم واقعیت نداشون قصه، ولی این دختر و پسر چطور جانشون رو فدا میکنن. یعنی اون دختر که سوار اون کشتی نجات بود، حاضر نمیشه چون نامزدش بیرونه، خودشو بیرون میبره، هر دو غرق میشن. یعنی فداکاری تو دنیا این نمونه هاییست که وقتی این فیلم هم اینطوری تهیه کردن، به عنوان یک امر مقدسی که عشق واقعی اینی که آدم از براش دیگه زنده بودن خودش هم مطرح نباشه، براش رضایت معشوقش مطرح باشه، چه زنه چه مرده. این نشون میده خواست امروز بشر هست، حالا در برابر خدا آدم قرار داره. این حضرت علی حتما شنیده، میگه خدایا من تو رو از ترس جهنم عبادت نمی کنم، این عبادت بردگانه. تو رو به عشق بهشتت هم عبادت نمی کنن، این عبادت تجاره. تو رو عبادت می کنم برای اینکه شایسته این کار هستی. تو اون دعای کمیل هم میگه بله، لئن جمعت بینی و بین اهل بلای، که اگر من سرنوشتم دوزخی بشه، و فرقت بینی و بین احبائک و اولیائک، اگه بین من و دوستداران خودت، عاشقان خودت و اولیاء خودت فاصله بندازی، فکیف اصبر علی عذابک، به فرضم که تونستم عذابتو تحمل بکنم، فکیف اصبر عن النظر الی کرامتک، چطور میتونم محرومیت نگاه به کرامتهای تو رو، اون زیبایی‌ها رو فراموش بکنم، اینو تعامل بکنم. فکیف اصبر
ان فراقک، فراق تو رو من چگونه تحمل بکنم؟ این یه کسیست که براش دیگه بهشت اصلا مطرح نیست. میگه اگرم خدا یا من در جهنم قرار بدی، همه اهل جهنم رو خبر میکنم که من دوستدار تو هستم. حالا تو زندگی امروز یه عاشقی اگه بره به کسی دیگه آدمو رد بکنه، بیگه همه جا پشتش بدگویی میشه. ولی میگه منو تو جهنمم بندازی، از تو گله‌ای ندارم، به همه میرم میگم من عاشق او هستم. خب این دیگه گذشته، اینی که همیشه آخر میاره، اول اون بعدها رو میده، تو اینو میخوای، دنبال خونه هستی، دنبال حوری هستی، دنبال قلمانی، دنبال نمیدونم بهشتی، باقی بفرمایید، همه اینا هم هست. ولی و رضوان من الله اکبر، رضوان خدا بزرگتر از ایناست. ذالکه هو الفوز العظیم، این فوز عظیم، نه اون باغ و بوستان. فوز عظیم اینه که تو آنچنان عاشقی باشی که در واقع جذب شده باشی، برات فقط او مهمه، اونی که آفریدگار همه جهان هستیست، رضایت او، رضوان او و رسیدن به او به همه چیه دیگه. در واقع وقتی یه قطره به دریا میرسه دیگه قطره نیست، قطره دریا شده. وقتی به او میرسه دیگه صفت او رو پیدا کرده، دیگه منیتی وجود نداره، من دیگه فراموش شده، هر چیزی دیگه غیر از اون باشه به یه نحوی منیت، ولی در یه مقیاسی دیگه. در هر حال فوز منی رسیدن با فلاح، این فلاح همون فلاحش و کوفایی شدن، پرورش پیدا کردن، فلوریش شدن، ولی فوز یعنی به تای خط رسیدن، پیروز شدن. این کسیست که فارغ التحصیل شده، پی‌اچ‌دی‌ش هم گرفته. صدق الله العلی العظیم.